در بین شیوه های آلترناتیو آموزش و یادگیری من مدرسه طبیعت رو با فاصله بسیار از بقیه برتر میدونم و به همین دلیل هم هست که حالا 10 سالی هست که تلاش میکنم که بشه این مدرسه رو در ایران معرفی کرد و امیدوار بود که یک روزی نظام آموزش ما سر عقل بیاد و متوجه بشه که تا چه اندازه این مدرسه میتونه در رشد بچه‌های ما نقش مؤثر داشته باشه. قدیمترین مدرسه طبیعتی که میتونم یاد کنم مدرسه سادبری ولی هست، سادبری ولی اسکول که در امریکا راه افتاد، حدود 50 و خورده سال از قدمتش میگذره. این مدرسه که در واقع اولین هست، به هیچ وجه آموزش اجباری نداره و کودکان از سن پایین تا 18 سالگی میتونن بیان اینجا هر اون کاری که دلشون میخواد بکنن. تمام روز رو میتونن بازی کنن یا اینکه برن سر یک کلاس بشینن چیزی یاد بگیرن یا اینی که با همدیگه مشورتی بکنن، طرح مشترکی داشته باشن یا هر فرم دیگری. بچه‌هایی که در این مدرسه آمدن و دوره گذروندن هیچ کدوم نبودن که از زندگی بعداً ناراضی باشن و بسیاری از اونها به آرزوهای خودشون رسیدن، یعنی همون آرزوهای کودکانه خودشون رو در بزرگسالی جامعه عمل پوشیدن. اگر ما در مدرسه طبیعت هیچ آموزشی نمیدیم، پرسشی که بسیاری مطرح میکنن اینه که پس چرا به این مدرسه میگین؟ چرا بهش میگین مدرسه طبیعت؟ شما که اینجا چیزی به بچه‌ها درس نمیدین. اما جواب من اینه که آیا مدرسه جای درس دادنه یا جای درس گرفتنه؟ این دوتا با هم از زمین تا آسمان فرق دارن. اگر مدرسه جای درس دادنه، ما مدرسه نیستیم. ولی اگر مدرسه جای درس گرفتن هست، تنها ما مدرسه ایم و مدرسه کلاسیک هست که نباید مدرسه تلقی باشه. اونجا باید یک زندان تحمیلی آموزش های ناخواسته نام بگیره. چرا که در اونجا کودک بدون اینکه میل و اراده‌ای داشته باشه چیزهایی رو به زور به او سعی میکنن که یاد بدن. بنابراین در واقع مدرسه طبیعت اصل مدرسه است، چرا که در اینجا کودک درس میگیره، منتها این درس را از عمل خودش میگیره به جای اینکه کسی بخواد به او آموزش بده. مدرسه طبیعت تفاوت‌های بنیادی با نظام آموزش کلاسیک داره. اگر بخوام برخی از مهمترین‌های اونها رو بگم اینه که مدرسه طبیعت با پرسش آغاز میکنه، در حالی که مدرسه کلاسیک با پاسخ. تصور بکنید شما تو خیابون دارین راه میرین و یک نفر به شما میرسه و میگه فلانی برج ایفل مثلا فرض کن 200 خورده متر ارتفاعشه. واکنش شما چیه؟ خب باشه، من کی همچین چیزی رو خواستم که تو من بگی؟ من برای چی دنبال این پاسخ باید باشم؟ من که درخواستی برای این نداشتم. دائم کار مدرسه کلاسیک اینه که اطلاعات بده و پاسخهایی رو بده به پرسش‌های طرح نشده، در حالی که در مدرسه طبیعت بچه شروع به بازی میکنه، در جریان بازی خودش با مسئله روبرو میشه و بعد میخواد مسئله‌ای رو که پیدا کرده حل کنه. حالا به دنبال پاسخش میگرده، یا پاسخ رو از دوستش میگیره یا پاسخ رو از تسهیلگرش میگیره یا میره از امکانات دیگه مدرسه استفاده میکنه. تو یکی از این مدرسه ها بچه ها زایمان گوسفند رو دیدن و بعد آمدن پرسیدن که بچه انسان چطوری دنیا میاد. خب تسهیلگرها که جواب نمیدن، چون در مدرسه طبیعت تسهیلگرها کلن پرسش بچه ها رو با پرسش آغاز میدن، جواب میدن. یعنی تو چی فکر میکنی؟ بیا بریم با هم دیگه جوابش پیدا کنیم. ولی اونها هیچ پاسخ آماده شده ای رو به کودک نمیدن. بعد با هم دیگه مشورت کردن و به جواب درستی نرسیدن.
حالا آمدن تو کتابخونه، رفتن کتابا رو یکی یکی در آوردن، هنوز سواد خوندن و نوشتن هم ندارن و بالاخره یه دارالمعارف پیدا کردن و تو دارالمعارف رفتن و ورق زدن و رسیدن به اون صفحه‌ای که اسپرم رو، اوول رو نشون میده، تخمک رو نشون میده و مراحل مختلف جنینی رو. اگر شما برین توی این کتابخونه این دارالمعارف بردارین، میبینین که این صفحه های وسط این مچاله شده، بس که بچه ها آمدن و اینو ورق زدن و این صفحه رو آوردن که درش جواب خودشون رو پیدا کنن. در واقع اگر آموزشی در مدرسه طبیعت پیدا بشه، اون آموزشیه که بعد از این که این پرسش به وسیله دانش آموز طرح میشه و برای گرفتن پاسخش اصرار میکنه، اون وقت ممکنه که بشه بهش آموزش داد. ولی ما در مدرسه طبیعت حتی برای این که مورد این اتهام قرار نگیریم که اینها پا تو کفش آموزش پرورش میکنن، ما حتی از این که در این مرحله هم که کودک میاد و اصرار به این میکنه که بهش یاد بدیم، هم ما موافقت نکردیم که بهش یاد بدیم. به خانوادهش توصیه کردیم که اینا رو براش معلمی بگیرن بهش یاد بده. ولی مدرسه طبیعت به طور طبیعی باید جایی باشه که اگر سوال از جانب کودک با اصرار مطرح شد و پاسخ خواست، اون وقت بتونه بهش آموزش بده. تفاوت‌های دیگری که اینها با هم دیگه دارن، مدرسه طبیعت هر کودک رو یگانه میبینه، در حالی که مدرسه کلاسیک همه کودکان رو یکسان میبینه. اونها رو با استعدادهای مشابه میبینه، به اونها چیزای مشابه درس میده و بعد از اونها پاسخ مشابه میخواد. حتی راه حل متفاوت از راه حل معلم رو هم نمیپذیره. مدرسه طبیعت همه کودکان رو با استعدادهای متفاوتشون به رسمیت میشناسه و نمیخواد که اونا رو یکسان کنه. مدرسه طبیعت نمیخواد که کودکان با یک سن کنار همدیگه قرار بگیرن، برای همین هم هست که از همه سنین رو میپذیره، در حالی که مدرسه کلاسیک همه کودکان همسن رو در یک کلاس مینشونه. حیرت آوره که چطوری به یک چنین کشفی رسیدن که همه بچه های یک سن که هیچ چیزی متفاوت از هم ندارن که به هم آموزش بدن و یاد بدن، اینا باید کنار هم دیگه بشینن. در حالی که در مدرسه طبیعت وقتی بچه ها با سنین متفاوت هستند، تجربه های متفاوت دارن و این تجربه های متفاوت بین اونها مبادله میشه. بزرگترها حامی کوچکا میشن و کوچکا از بزرگترها الگو میگیرن. مدرسه کلاسیک غیر از این که همه رو یکسان میبینه، تلاش در یکسان سازی داره. مثلا اونیفرم رو در نظر بگیرید، لباس متحدالشکل رو با استدلالات مختلف، با دلایل ساختگی متفاوتی توجیه میکنن وجود و لزوم اونیفرم رو. این که مثلا بچه ها تمایز نداشته باشن، نسبت به همدیگه پوز ندن، یا اینی که یک لباس باشه که هزینه زیاد نداشته باشه. همه اینا مطالعه شده که لباس متحدالشکل نه هزینه کمتری داره و نه مانع از پوز دادن میشه. مدرسه طبیعت بچه ها رو به رقابت وادار نمیکنه، در حالی که مدرسه کلاسیک بر رقابت دامن میزنه. این یکسان سازی و یکسان انگاری بچه ها در مدرسه کلاسیک در واقع به این نتیجه میرسه که مدرسه کلاسیک مدرسه است که میانمایه ها رو تربیت میکنه. یعنی اینشتین رو هم با همه استعدادهاش مدرسه کلاسیک پس زد و گفت که این آموزش پذیری نداره و این حدیث دلازاریه که هر روز در مدارس ما اتفاق میفته که کودکان با استعداد و نابغه رو مدرسه های ما پس میزنن به عنوان کسانی که اینها سر به هوا هن، به عنوان کسانی که آموزش نمیپذیرن، به عنوان کسانی که باید برن مدرسه استثنایی ها. به پدر مادر توصیه میکنن که اینها رو ببرین پیش روانشناس و مشاور و غیره. یعنی اونهایی رو که کندتر هستن و اونهایی رو که تندتر هستن، هر دو رو از دو طرف هرس میکنن و فقط استعدادهای متوسط رو
میگیرن. آدم بیشتر وقتی مدرسه کلاسیک رو با این شیوه عملش میبینه یاد پروکراستوس، این دزد اساطیری یونانی میفته که تو قهوه خانش یک تخت داشت و مهمانهایی که می آمدن این مهمانها رو روی این تخت دراز میکرد. اگه قدشون از تختش بلندتر بود اضافهش میبرید و اگر قدش کوتاهتر از تخت بود اینقدر میکشیدشون که اندازه تختش بشن. مدرسه های کلاسیک ما در واقع با استعدادهای بی‌نظیر بچه های ما یه همچین کاری رو میکنن، اونها رو به میان مایه ها تبدیل میکنن. از جمله تفاوت های دیگر مدرسه طبیعت و مدرسه کلاسیک در اینی که مدرسه طبیعت بر رشد همه جانبه و همنوای کودک تأکید میگذاره. یعنی میخواد که استعدادهای حسی، حرکتی، عاطفی، شناختی و به اصطلاح تعامل‌های اجتماعی کودک همه رشد بکنن. بدنی همنوا، همه استعدادهای خودش رو نشون بده، هم روحش هم جسمش همه سالم بار بیاد. مثلا جسم رو در نظر بگیرین. ما به بچه‌های کوچک تو مدرسه طبیعت به پاشون کانتر بستیم که قدم‌های اونا رو بشمره. شما باور شاید نکنین که بچه 5 ساله روزی 8 کیلومتر راه میره. آیا تو مهد کودک بچه چقدر راه میره؟ تو مدرسه ابتدایی بچه چقدر راه میره؟ اما مدرسه کلاسیک فقط بر یک استعداد بچه، یعنی بر استعداد شناختی اونم نه همه استعداد شناختیش، مثلا قدرت استدلالیش و درک مطلبش، بلکه فقط بر استعدادی حفظ کردنش تأکید میگذاره. مثل این که شما یک دست گنده رو بر یک پیکر نحیف ببینین، در حالی که در مدرسه طبیعت این بدن هم نواست، دست به اندازه بدنه، به اندازه سره، همه چیزش با هم سازوار است. نباید آموزش کودک تحمیلی باشه، بلکه باید او بر اساس خواست خودش باشه. بذارین یک مثال بزنم از آموزش تحمیلی. خانواده و مدرسه و نظام آموزش ما اصرار بر کتابخوانی داره. جشن کتابخوانی میگیره، هر سال نمایشگاه کتاب میذاره، جایزه برای کتابخوانی میده و امثال این. بیاین این وضعیت رو، این عزم رو، این تبلیغات رو، این سرمایه گذاری رو با نتیجه‌ای که به دست میاد ببینیم. خانواده برای کودک وقتی که خردساله کتاب توالت داره، کتاب حمام داره، کتاب اتاق خواب داره، همه انواع کتاب. اما گفتیم که کودک از حرف پدر مادرش، از دستور پدر مادرش چیزی یاد نمیگیره، از رفتار پدر مادرش چیزی یاد میگیره. وقتی پدر و مادر هیچ وقتی از روز رو در خانه مشغول مطالعه نیستن، کودک چرا باید سراغ کتاب بره؟ وقتی مدرسه کتاب رو به عنوان ابزار شکنجه به کار میگیره و هر روز از اون امتحانی به عمل میاره، هر روز تو سر شاگرد میزنه که نمره خوب نگرفتی، هر روز تو شاگرد بالا میبره، پشت میکروفون تشویق میکنه که زنده باد، چه شاگرد با استعدادیه، که از نظر مدرسه طبیعت تشویق و تنبیه با هم هیچ تفاوتی ندارن. یعنی در واقع ما تشویق رو هم نوعی تنبیه میبینیم، منتها تنبیهی که درش زدن و سرکوب کردن نیست، ولی بازم موضوع هدایته. وقتی که کتاب ابزار شکنجه میشه، چطور شما انتظار دارین که در آینده این کودک کتابخوان بشه؟ من این جاهای دیگه هم گفتم، ولی یه بار توی منطقه روستایی میرفتم و یه دفعه جاده سفید شده بود. از راننده پرسیدم اینا چیه؟ گفت اینا کتابای بچه هاست. گفتم چرا اینجاست؟ گفت بچه ها امتحاناشون رو دادن، کتاباشون رو پرت کردن. بچه ها کتاباشون رو میسوزنن، کتاباشون رو پرت میکنن. بعد شما در یک چنین نظام آموزشی انتظارتون اینه که جامعه کتابخوان بشه؟ خانواده تلاش میکنه که کودک رو کتابخوان بار بیاره، خانواده تلاش میکنه که کودک رو منضبط بار بیاره، خانواده تلاش میکنه که شیوه های تربیتی خودش رو بر کودک بار کنه. ولی کودک یک لوح سفید، همونطور که گفتم برادران، دوستان، عزیزان، یک لوح سفید نیست.
بلکه یک پیشینه تکاملی داره، با یک سوگیری به جهان میاد. هر کودک یه استعدادی داره و بنابراین بر اساس استعداد خودش کار رو پیش میبره و کاری به صلاح دید خانواده و علاقه خانواده نداره. خانواده میتونه بر این کار اصرار کنه، ولی نتایج فاجعه بار اون رو ما هر روز میبینیم. تو چند تا خونه شما میرین که یه پیانو یا یه ساز دیگری اون کنار گذاشته که صاحبی نداره؟ یک روزی پدر مادر بچه‌شون مجبور کردن که به کلاس موسیقی بره و چون کودک نمیتونسته نه بگه به پدر مادر، بالاجبار رفته. ولی اون روزی که به سنی رسیده که بگه نه، دیگه پشت اون پیانو ننشسته، دیگه اون ساز به دست نگرفته. چقدر شما با بچه‌های روبرو شدین که اینها پزشک شدن، مهندس شدن و اون روز که درس تمام شده آمدن به پدر مادرشون گفتن که این اون چیزی بود که تو خواستی و ما میریم سراغ کار خودمون. من یک کیس واقعی رو به شما بگم، اصلا درش اغراق نیست. این گفته یک مادره، زن یک پزشک معروف که میگه که شوهرم سال آخر برای کنکور بچم رو تا کمر گچ گرفت. یعنی ما میتونیم تا به این حد در تحمیل عقاید و علاقه خودمون پیش بریم. همون مادر میگه که این بچه من امروز یک جراح قابل در امریکا، ولی برای هر کاری گوشی بر میداره و از پدر کسب تکلیف میکنه. یعنی این هنوز از شیر گرفته نشده. اگر قراره که یک موجود خودمدار، یک موجود با اعتماد به نفس، یک موجود توانا، یک موجود خلاق، یک موجود شادمان به جامعه تحویل بدیم، اگر قرار یک چنین فرزندی داشته باشیم، باید دست از تحمیل عقاید و ارزش‌های خودمون به کودک برداریم. یکی از ایراداتی رو که کسانی که با مدرسه طبیعت به اندازه کافی آشنا نیستند میگیرن، اینی که وقتی شما کودکان رو در مدرسه طبیعت کاملا آزاد میذارین که هر آنچه که دلشون میخواد بکنند، آیا اینا در بزرگسالی موجودات قانونگریزی نمیشن؟ اصلا چنین چیزی نیست. یعنی مدرسه طبیعت جایی است که کودکان به شدت قانون مدار میشن. ولی چه نوع قانون مداری؟ نه قانون تحمیلی رو که دیگران بر اونها بار کرده باشن، بلکه قانونی رو که اونها موضوعیتش رو، علتش رو، پیامدش رو همه رو به درستی بشناسن. مدارس طبیعت ما 3 تا قانون همشون دارن. کودکان نبایستی به خودشون آسیب جدی بزنن، نه که آسیب نزنن، ولی نباید کاری بکنن که آسیب جدی باشه. کودکان نبایستی به دیگران آسیب جدی بزنن و کودکان نبایستی به مدرسه و طبیعت آسیب جدی بزنن. ما فقط همین 3 تا قانون رو تو مدرسه داریم و روز اولی که بچه ها میان به اونا تفهیم میکنیم متناسب با سنشون. در بعضی از مدرسه ها بچه ها خودشون هم قانون های به اونا علاوه کردن. مثلا یکی از بچه ها توی مدرسه یک چیزی درست کرده و روز بعد که آمده دیده اون چیزی که ساخته بچه های دیگه خراب کردن. خیلی ناراحت شده. آمدن نشستن بحث کردن که چه کنیم که اون چیزی که ساختیم کسی خراب نکنه و توافق کردن بچه ها که یک قانون به مدرسه علاوه کنن و اون اینه که هر کسی فقط اون چیزی رو میتونه خراب کنه که خودش درست کرده، ولی چیزی که دیگران درست کرده رو حق خراب کردنش نداره. بنابراین اونا کاملا موجودات قانون مداری بار میان و برای قانون احترام قائلن.